این آموزش قصد دارم نحوه ساخت یک لوگو موشن جذاب رو به شما توی نرم افزار افتر افکت بدون استفاده از هیچ گونه پلاگین یاد بدم. یعنی هر گونه افکتی رو که ما توی این آموزش استفاده میکنیم توی خود نرم افزار افتر افکت هست، پس نگران نباشید. شما میتونید این لوگو موشن رو برای مشتریاتون که حوزه کسب و کارشون مربوط به برق و یا حالا الکترونیک هست بسازید و سفارش های خیلی خوبی رو بگیرید. نکته ای که حالا این آموزش داره، ما از افکت پارتیکل استفاده میکنیم و از پلاگین پارتیکولار استفاده نمی کنیم، چون خیلی کار زیاد خاصی قرار نیست انجام بدیم. برای همین میریم سراغ خود افکت پارتیکل که توی خود نرم افزار افتر افکت هم موجود هست. خب قبل از شروع کار بریم پیشنمایش کار رو ببینیم و برگردیم. من پیام انصاری‌زاده هستم از استدیو طراحی نگارخانه، وبسایت استینگارخانه.ir. اگر از این سبک آموزش ها خوشتون میاد و یا کار لوگو موشن انجام میدید، میتونید به وبسایت برید و از قسمت دسته‌بندی ها لوگو موشن رو انتخاب کنید. توی صفحه جدیدی که برای شما باز میشه تمامی آموزش هایی که در رابطه با لوگو موشن هستن رو میتونید ببینید. خب بدون معطلی بریم سراغ ساخت این لوگو موشن و چیزی که نیاز داریم برای شروع یک کامپوزیشن هست. اگر که سیو اتوماتمونم یه مقدار عجله کنم، بریم سراغ کامپوزیشنمون. کامپوزیشن نیاز دارم طبق معمول پریست HD هست، فریم ریت 25، زمان 10 ثانیه هم فکر کنم کفایت میکنه. برای شروع چیزی که نیاز داریم یک سالید هست، سالید رو من اضافه میکنم و میرم سراغ افکت گرادینت. افکت گرادینت رو اضافه میکنم به کار و رنگ ها رو هم تغییر بدیم. خب میرم بزنیم ریال و مشکی، این رو هم یک آبی حدوداً اینجاها و یه مقداری هم. خب اینا رو من میخوام فاصله بدم. خب بزنیم برعکسش کنیم ببینیم. فکر میکنم این خوب باشه. بریم سراغ مورد بعدی. نوشتمون هست، من نوشته رو اینجا ایجاد میکنم. لوگو موشن در واقع با یک تکست کار میشه و حالا شما میتونید از همین تکنیک استفاده کنید و اگر که به صورت فونت داشته باشین نوشته لوگو تایپتون رو، میتونید خیلی راحت این کار رو انجام بدید. من یه تکست رو اینجا اگر بتونم تایپ کنم، پیام مثلا الکترونیک، و خب یه مقداری هم اینو کوچیک‌تر کنم، فکر می‌کنم اینجا خوب باشه و بریم سراغ انیمیتش. من کاراکتر 3D رو باش فعال میکنم و میرم سراغ انیماتور، یه پوزیشن اضافه میکنیم. یه مقداری باید بیاد سمت ما و سمت دوربین. من فکر میکنم 4000 تا مقدار مناسبی هست. خب 4000 تا، بله. بریم سراغ رنج سلکتور ادوانس. خب شیپ رو میزنم روی رمپ داون و کاراکتر رندوم هم من آن میکنم. ایزی لو رو هم میزنم روی 100. بریم سراغ آفست. مقدار اول باید 100 باشه. کی فریم میدم حدوداً 5 ثانیه. مقدار بعدی که منفی 100 هست که تکستمون بیاد و ببینیمش. خب این از تکستمون. بریم سراغ مورد بعد که دوربینمون هست. دوربین رو هم من اضافه میکنم و برای کنترل دوربینمون از یک نال آبجکت میخوام استفاده کنم. خب نال آبجکتمون هم 3D میکنیم و دوربین رو من بهش پرنت میکنم. کلید پی رو میزنم تا ببینم چه اتفاق میفته. بریم سراغ کاستوم ویو. دوربینمون که اینجاست، نوشته هامون هم که اینجا هستن، خیلی دورن.
برگردیم به اکتیو کامرا. خب اینجا داریمش، اینو من میذارم روی این هم میذارم روی 4000. واو خیلی، یا 2000. حالا 2000 میذاریم، اگر کم شد تغییرش میدیم. باز میریم سراغ 5 ثانیه. من کلید یورو هم میزنم اینجا تا ببینم دقیقا همونه. خب اینم 0. و حالا کی فریم ها رو من اینا رو ایز میکنم و کی فریم های دوربین رو هم که با استفاده از نال آبجکت این کار رو کردیم ایز میکنم. میرم سراغ گراف ادیتورش و یه مقداری هم گراف اسپیدش رو تغییر میدم. خب برای اینکه حرکت دوربین رو بتونیم بهتر ببینیم، من یک عدد از این همین سالیدم یه دونه دوپلیکیت میگیرم، گرادینت رو حذف میکنم، میرم سراغ افکت گرید، هم از افکت گرید و چیز دیگه که نیاز دارم فرکتال نویز هست. خب این هم از فرکتال نویز، این هم روی 25، این هم با رنگ مشکی و اسکیلش هم دارم روی 25. خب یه مقدار باید کوچیکتر بشه گریدمون، خیلی بزرگه این سایزش، یه مقداری باید کوچیکتر بشه. خب من اول اینجا بذارین گریدمون رو 3D کنم تا بتونم اینجا کاری که میخوام باش انجام بشه رو دقیقا ست کنم. کلید پی رو میزنم تا به پوزیشنش دسترسی داشته باشم. اینو یه مقداری من میبرم عقب، حدوداً 2000 تا. کلید اس رو میزنم و اسکیل بزرگش میکنم. خب این تا اینجای کار. خب بزنید دوربین رو، پس من اینو بزنم روی 4000. خواستم این اتفاق رو داشته باشه. اگر نخواین که از داخل گرید بیاد بیرون که همون 2000 تا کفایت میکنه، ولی من اینو اسم میکنم جذاب تر میشه اگه 4000 تا بذاریم، یه لحظه خیلی جالب میشه. خب این از این تا اینجای کار. میخوایم جذاب ترش کنیم، میخوایم بهترش کنیم، بریم سراغ تکستمون. پری کامپش میکنم و اینو مثلا میذارم تکست. حالا من 10 تا کامپوزیشن تکست هم ساختم، تکست VF XX 2 تا X میذارم. خب اینجا بریم. خب اینم باز من پری کامپ میکنم، میذارم تکست ست. خب از همین کامپوزیشن هم یه دوپلیکیت میگیرم و دوپلیکیتمون رو یه لحظه دیلیت میکنم، ساب میکنم یه لحظه. اینو من افکت فرکتال نویز رو بهش میدم. خب بریم کامپوزیشن بذاریم 2.5، آلت چپ کلیک اِوولوشنش رو کد بدیم، تایم استار 200. اینا رو من سریع مقدار دارم میگم چون واقعا خیلی دیگه کار کردیم ما با فرکتال نویز. خب مودش هم تغییر دادیم. این تا اینجای کار. خب اینا چی هن؟ خب این که مال قبلیه، اینم که مال قبلیه. این جدیده، اینم ببندم. خب اینجا داریمش. اتفاقی که میفته این قرار بهتر بشه. بیایم اینجا، برگردیم به کامپوزیشن تکست VFXX، یه دوپلیکیت ازش میگیرم، بالایی رو فعلا بیخیال میشم، میرم سراغ افکت فایند اج. خب اینم بهش اضافه میکنم، اینورت. خب مرسی، اینو باید به این پایینیه بدیم. اینورت هم که فعاله. خب بالایی رو من یه لحظه فعال میکنم تا ببینیم چه خبره. کلید تی رو میزنم، کی فریم میدم، برایتنسش هم کی فریم میدم، کلید یورو میزنم هر دوتا رو ببینم. حدود ثانیه 5 دیگه تموم بود کارش. خب این اینجا باید بشه 100، اینجا قبلش 25 باشه. اوکی، اینم تا اینجا بیاد بشه 25. برگردیم. خب این تا اینجای کار. بریم باز
یه چیزای دیگه جزئیات بیشتر بهش اضافه کنیم. همطور که گفتم ما قرار نیست از پارتیکولار استفاده کنیم. یه افکت خیلی خوبم خود اومدم ببینیم سینما فوردی خود افتر افکت داره، پارتیکل. با این هم میشه یه کارایی کرد، همینجوری الکی نیست. خب اینم بهش اضافه میکنیم. یه سری پارتیکل خیلی وحشی بهمون میده، اینا رو نمیخوایم اینجوری باشن. اوکی، برمیگردیم میریم سیاهی، میریم لحظه اول. حالا این حالا گرید و گاید و این داستانایی که داره اگه خواستین حذف کنید اینجاست، پس یه مقدار فکر نکنید اتفاق خاصی افتاده. خب من تعداد این پارتیکل اون نرخ تولیدش رو میذارم روی 10 کی فریم میدم. یه فریم دیگه میرم جلو با استفاده از کلید پیج داون یا دیگه CTI یا خیلی خودتون دقت کنید، یه فریم ببرین جلو، کی فریم بدین 0، چون دیگه نمیخوام از این بعد هیچ چیزی تولید کنه. زمان زندگانیشون هم میذارم روی 4.5 ثانیه که دیگه حدودا اینجا دیگه از بین برن. نمیخوام اینجوری الان کلا از بین رفتن نمیبینیمشون، اونجوری نمیخوام پی پخش و پلا بشن. اوکی، میام سراغ فیزیکس. هر چیزی که اینجا اومده بهش داده اینا همه رو صفر میکنم که دیگه کلا تکون نخوره از سر جاش. اوکی هست، اینجا هست، اینجا دیگه محو میشه ولی یه مقدار کوچولوه. میریم سراغ پرودوسر، ببین اینجا چی داریم. ردیوسش رو من بیشتر میکنم، این داستانی که داریم برگردیم عقب تا ببینیم. خب اینو بیشتر میکنم تا کلا فضای کارمون بگیره. یه مقدارم توی محور زد زیادترش میکنم تا کامل داشته باشیمش. حالا اینجا میبینیم خیلی جالب شد. اوکی، این اما به کار ما نمیاد. باید چیکار کنیم؟ به جای این خطای زرد زشت باید بیایم یه تکسچر بهش معرفی کنیم. برای این کار بریم سراغ پارتیکل، لاین دیگه نمیخوام، تکسچر میخوام. رنگش هم میخوام از کامپوزیشن هم بگیره. اوکی، کامپوزیشن من اگه سفید، اگه ما دیدین مشکی بود نترسین، بیاین سراغ سالید ستینگتون یا کلید کنترل شیفت وای یا ایگرگ یا قسمت لیر سالید ستینگ، سالیدتون انتخاب کنین، سالید ستینگ. اگه مشکی بود سفیدش کنین که رنگش سفید بشه. خب بریم تکسچرمون هم بسازیم. یه کامپوزیشن 100% من میخوام. خب اینو مثلا تکسچر 100%، یک عدد شیپ رو من توش ایجاد میکنم. میرم سراغ رکتانگل، میرم سراغ فیل، میرم سراغ استروک و فیل رو میذارم روی یه مقدار توسی. استروکمون هم که خوبه. بریم سراغ رکتانگلمون، راوندنس رو بذاریم روی 10. خوبه. یه دوپلیکیت ازش میگیرم که کنترل دی، اون یکی رو کوچیک میکنم. برای اینکه این قسمت رو بتونم ازش حذف کنم میرم سراغ مرج پث. خب اینجا بریم سابترک و خیلی راحت و شیک و مجلسی حذف میشه. خب بریم الان معرفیش کنیم به پلاگین افکت پارتیکلمون. خب کجاییم؟ تکسچر اینجاست و اینم از، خب هنوز وارد نکردیم. کجاست؟ اینجاست. هنوز توی کامپوزیشنمون ننداختیم، توی کامپوزیشن شماره 3. اینو من وارد میکنم تا اینجا داشته باشیمش بتونیم معرفیش کنیم. خب اینجا فهمید دیگه، خودش هم نیاز نداره، میتونیم آف کنیم. اینم از اتفاقی که میافته. خب این جذاب‌تر شد. خب یه دونه دیگه هم ازش دوپلیکیت میگیرم، کلید کنترل دی. این یکی رو تی رو میزنم روی 75 مثلا و میرم سراغ فست باکس بلر، اینم میذارم روی 5. بریم سراغ استرا و رندوم سیدش هم میذاریم روی 1 که هر دوتاشون یه جا نیفتن. کلید اسپیس رو میزنم. خب این بهتر شد، اما یه مقدار رنگ و رو نداره. بریم سراغ adjustment layer، یه adjustment بندازیم بالا. بریم سراغ تینت و curves و گلو. خب اینو بذاریم روی نیم، اینو بذاریم روی 50. برگردیم روی curves، رد و کلن ببندیم. بیایم سراغ
چنل آبی کجا رفت؟ خب یه مقدار بک‌گراندمون هم کار داره. بریم سراغ گریدینتمون. خب اینم تا اینجای کار. یه مقدار میخوام این پارتیکل هایی که داریم رو بهتر کنم. بریم سراغ گلو رو کپی کنیم، بریم واسه این یکی پیستش کنیم. خب اینم بذاریم 0.3، اینم بذاریم مثلا 10. ترشهولدش رو بذاریم روی 60-70. خب بذاریم روی 60. ردیوسش رو یک مقداری، اینو بذاریم روی 1. 10 80. خب الان نتیجه‌ای که میخوایم تقریبا گرفتیم. اما باز یه مقدار دیگه جای کار داره. بریم سراغ یه سالید خیلی ریز، سالید مشکی. خب اضافه میکنم اینو. میریم یه ماسک براش ایجاد میکنیم و ماسکمون رو سابترکت میکنیم. میریم سراغ فدر، یه 250 اینجا بهش میدیم. کلید تی رو هم من میزنم، اینو میذارم روی 25 50. یه مقداری هم سکیلش رو من بیشتر میکنم اینجا. کجا رفتیم ما؟ اینه. کلا ما الان هر جوره میخوایم مسکر رو انتخاب نکنیم خب اینم از این و خوب هم شد. خب برای آخرش هم که دیگه کجاست تکست وی فیکسمون؟ اگه خواستین کامل دیگه سفید بشه، خب اینو دیگه زیاد میکنین تا جایی که کامل سفید بشه. ولی من گذاشتم 25 و اِوولوشن هم بهش دادیم یه مقدار اینا با هم بازی کنن و جالب میکنه کارو. و در نهایت یه دونه ادجاستمنت میسازین. ادجاستمنت هم که ساختین سی سی فورس موشن بلر هم بهش اضافه میکنید. اینم روی 8 کفایت میکنه. فقط یه مقدار تایم رندرتون رو بیشتر میکنه ولی میتونم بگم کار رو بهتر میکنید، چون این پارتیکل هامون نوشتمون داره حرکت میکنه. یه بلر خیلی جذابی هم به اینا میده و این کارتون رو خیلی باحال میکنه. حالا اینو اگه دوست داشتید میتونید استفاده کنید، اگه دوست نداشتم که استفاده نکنید. ولی همطور که گفتم تایم رندرتون رو بیشتر میکنه، این فشار میاره به سیستم ولی کار رو قطعا خیلی بهتر میکنه. خب دوستان عزیز، امیدوارم از این آموزش هم لذت برده باشین و بتونید توی کارتون استفاده کنید. حتما نظرتون در مورد این آموزش و آموزش های دیگه که توی وبسایت هست با من در میون بذارید. همطور که گفتم یه سری آموزش های خیلی کوچیک، نکات خیلی کوچیک هست که دیگه من وقت نمیکنم برای اونا ویدیو بسازم و واقعا اونقدی
نیست که حالا بخواد براش ویدیو بسازه. اونا رو میام توی انجمن میگم مثل نکات خیلی ریزی که چجوری تایملاین مثلا سینما 4D رو از فریم به ثانیه تغییر بدیم، یا خود افتر افکت رو چجوری از ثانیه به فریم یا از فریم به ثانیه تغییر بدیم. این تکنیک های خیلی ریز، این نکات خیلی کوچیک رو اومدم گفتم توی انجمن، پس حتما به انجمن هم سر بزن.